سلام، من عطا هستم. امیدوارم که حال دلتون خیلی خوب باشه. خوش اومدید به اولین ویدیو کانال به خدا اعتماد دارم. ایده این کانال از جای شروع شد که من داشتم یکی از ویدیوهای اینستاگرام نگاه میکردم که اندروتیت داشت در مورد اینکه من کل روزم رو شروع میکنم با اتفاقایی که افتاده. شب میام یک صفحه از قرآن رو رندوم باز میکنم و 5 سطر اولش رو معنی میکنم. اون میگفت که اون 5 سطری که معنی کرده کلا مربوط به اون کارهایی که اون روز انجام داده و خیلی برام تعجب انگیز بود. خودم اومدم 1 ماهی اینو امتحان کردم که واقعا دیدم نه، انگار یکم مرتبط هستش. کارهایی که انجام میدادم میومدم شبش یک صفحه رندوم باز میکردم از قرآنو و 5 سطر اولش رو معنی میکردم و میدیدم که نه، این مثلا امروز کارهایی که انجام دادم با معنی این خیلی مرتبط هست و خیلی راهنمایی هایی میکنه تو این معنی که خیلی برام عجیب بود. خواستم که از اونجا یه ایده به عزت بسرم که بیام یه کانالی رو بزنیم که اینو به همه نشون بدیم که خدا و قرآن داره با ما حرف میزنه و به ما راهنمایی میکنه. این ایده خیلی جدی‌تر شد برام که این کانال رو بزنم با همدیگه هر روز بیام یک صفحه از قرآن رو باز کنیم، همگی 5 سطر اولش رو معنی بکنیم، ببینیم که واقعا اون کارهایی که امروز انجام دادیم با معنی اون صفحات مشترک است، ربطی دارن یا ندارن. خیلی مشخص تر میشه با گفتن من یا اندروتو یا چند نفر دیگه مشخص نمیشه. این بهتره که همگانی باشه تا همه ببینن که واقعا خدا و قرآن داره با ما حرف میزنه. ما هر روز من خودم هر شب ساعت 7-8 ویدیو رو ضبط میکنم. یک صفحه رندوم تو ویدیو هم نشونتون میدم که یک صفحه رندوم باز میکنیم، 5 سطر اولش رو معنی میکنیم و ساعت 11 شب واسهتون آپلودش میکنم که همگی کارهامون رو انجام دادیم و شب میخوایم بخوابیم. اون 5 سطر رو معنی میکنیم که ببینیم واقعا اون کارهایی که اون روز انجام دادیم با این 5 سطری که معنیشون کردیم مرتبط هستن یا نه. خیلی جالب میشه و تعجب انگیز میشه واسهتون که میبینی که واقعا مرتبط هستش. من چون 1 ماه امتحان کردم و واقعا مرتبطه و راهنمایی هایی که تو اون 5 معنی میرسن شگفت انگیزه. خیلی جالب بود واسم که این ایده خیلی جدی تر شد واسم. خیلی ممنونم که تا اینجا ویدیو با ما همراه بودین. میریم که شروع کنیم این کانال رو با جدیت تمام، با حمایتاتون انشالله چه خیلی خوب باشه و همه ببینن که خدا داره با ما حرف میزنه و راهنمایی میکنه همیشه و هیچ وقت بهش توجه نکردیم. یه قرآنی بوده اونجا، همیشه تو تاخچه بوده، هیچکیم نگاهش نکرده. قرآن دیگه اونجا مونده دیگه، اعتقاد خاصی بهش نداشتیم. ما نمیخوایم همه رو جذب قرآن کنیم بگیم خدا خوبه، نه، هر کس اعتقادات خودشو داره. یکی دوست اعتقاد داشته باشه، یکی دوست اعتقاد. ما به اعتقاد کسی اعتقاد اهمیت نمیدیم، هر کی خودش میدونه. ولی اینجا من نمیگم که مثلا قرآن خیلی بهتره، خدا اصلا نه، اصلا اینجوری نیست. ما میخوایم ببینیم که واقعا خدا، کائنات، قرآن چیه، موضوعشون چیه. مثلا با این یک کار میشه فهمید که اونا همیشه دارن ما راهنمایی میکنن یا نه. خیلی خوب میشه به نظرم. اگه همه ببینن این ویدیوها رو، همه ببینن، خیلی خوب میشه، خیلی بهتر میشه. امیدوارم که روزهای خوبی رو با هم بگذارونیم. ما هر شب ساعت 11 منتظرتون هستیم. خوشحال میشم که با ما همراه باشید. شما رو به خداوند متعال میسپارم و دیدار دیگر بدرود. خدا حافظ.